جاویدان، برنامه شماره 38. در این برنامه علاوه بر هنرمندان ارجمند عبادی، تجویدی، فاخته‌ای، محجوبی، پرویز یاحقی، بنان، امیر حیاتی نیز صاحب دلان را با چند بیتی از دیوان شمس محظوظ می کند. حلال خواب و هوس خواب حرام است، حرام. در تا خرقه قالب در اندازم همین ساعت، در تا خانه هستی بپردازم همین ساعت. که در بازم همین ساعت. کمان زه کن خدایانه که تیر قربان چه وقت آمد که من جان را بپرتازم همین ساعت. زمان می‌خیزد از عالم، امانم به که بگدازم همین ساعت. زاهد بودم ترانه گویم کردی، زاهد بودم ترانه گویم کردی، سرفتنه بزم و باد جویم کردی. سجاد نشین با وفایی بودم، بازیچه کودکان کویم کردی.
جهان از ترسیدت زد و جان از عشق می پرد که مرغان را برش کردم ز پروازم همین ساعت گفتم دل و دین بر سر کارت کردم، هر چیز که داشتم نثارت کردم. گفتا تو که باشی که کنی یا نکنی، این من بودم که بیقرارت کردم. ای زندگی و تن و توانم همه تو، جانی و دلی ای دل و جانم همه تو. تو هستی من شدی
از آنی همه من نیست شدم در تو، از آنم همه تو. ای دوست به میخانه سرمست می عشقم کم ده دو سپیمانه تو مست می جانا من مست به دیدارت ماندیم خراب اینجا ما را که برد خانه من عاشق بیچاره گشتم ز خدا واره در شهر شدم شهره در شهر شدم شهره زین پس منو ویرانه
در گوشه درویشی با راحت بیخیشی بگذار منی خسته هر سو مکن افسانه من با تو همی گفتم من با تو همی گفتم که از عشق بلا خیزه خون ای دل دیوانه هوشیار شدی من با تو همی گفتم که از عشق بلا خیزد من با تو همی گفتم که از عشق بلا خیزد هان ای دل دیوانه هوشیار شدی من عاشق روی تو نگارم چه کنم و از چشم خوش تو شرم سارم چه کنم هر لحظه یکی شور برارم چه کنم والله به خدا خبر ندارم
چه کنم؟ بخروشیدم گفت خموشت خواهم. خاموش شدم گفت خروشت خواهم. برجوشیدم گفت که نی ساکن باش. ساکن گشتم گفت به جوشت خواهم. به گلزار شدم رهگذری، بر گل نظری فکندم از بیخبری. دلدار به من گفت که شرمت بادا رخسار من اینجا و تو در گل نگری. رخسار من اینجا و تو در گل نگری. گفتم که دلم هست به پیش تو گرو. دل باز ده آغاز مکن حیله نو. افشاند هزار دل زهر حلقه زلف. گفتا دل خود بجوی و بردار و برو. حبیب من
که عاقل باش، من نمیگویم که عاقل باش یا دیوانه باش. گر به جانان آشنایی از جهان بیگانه باش. گر سر مقصود داری مو به مو جوینده شو، ور وصال گنج خواهی سر به سر ویرانه باش. گر ز تیر غمزه خونت ریخت ساقی غم مزن، ور به جای باده زهرت داد در شکرانه باش. خدا یا حبیب من چون قدح از دست مستان میخوری مستان خود، چون قدح از دست مستان میخوری مستان خود، چون قدم در خیل مردان میزنی
مردان عاش چون قدم در خیل مردان میزنی مردان عاش حبیب من خدا گر شبی در خانه جانانه مهمانت کنه گر شبی در خانه جانانه مهمانت کنه گول نعمت را مخور مشغول صاحب خانه باش عزیز من امان گر شبی در خانه جانان مهمانت کنه گول نعمت را مخور مشغول صاحب خانه باش
این هم چند گلی بود جاویدان که امشب نثار شد. شب خوش.